أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شاگردان خوب اطفال نازنین السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوش آمدین به درس امروزی ما موضوعی که امروز تدریس میشه مضمون آموزش قرآن کریم و موضوعی که تدریس میشه سوره سورة الناس درس چهاردهم و جلسه هم چهاردهم است. میاییم سری اصل موضوع که سوره ناس است. سوره ناس به خاطر از اینکه شما این خوبتر ذهن نشین شود در ذهن شما شاگردان عزیز، لازم است که این کلمه به کلمه نوشته شود، بعدن باز و در جمله کتابی که شما درست بفهمین. قل اعوذ. ببینین که اینجا قل اعوذ در اینجا ایره ما بارها براتون گفتیم که زمانی که یعنی الیف که نوشته میشه بالای از او حرکت میداشته باشه، این حرکت خواندین که زبر، زیر، پیش یا زمه، فتحه، کسره، این را حرکت میگن. زمانی که الیف به این شکل نوشته میشه در قرآن کریم، وقتی که حرکت میداشته باشه او در صورت الیف است، اما او را ما همزه تلفظ میکنیم. قل اعوذ. اینجا ذال است. ذال کوشش بکنین شاگردان عزیز که در بین ذال و در بین ز هنگام تلفظ باید فرق شوه. ایره ما نباید تلفظ بکنیم که قل اعوذ، به این شکل تلفظ نباید شوه. قل اعوذ، این مخرج ذال از نوک زبان در بیخ دو دندان بالا که ثنایای علیا یعنی بلند میگه، در اونجا اصابت یا تماس میگیره که این ادا میشه. قل اعوذ برب الناس، برب الناس برب الناس. برب الناس با اینجا کسره داره، را هم زبر داره و همچنان اینجا برب الناس، برب الناس. اینجا ببینین که ما شما در تلفظ نون خوانده بودیم که زمانی که بالای نون شد باشه و اونجا بالای میم نون که شد می بود غنه صورت می گرفت. غنه چرا می گفت؟ آواز بود که از خیشوم یعنی از دماغ از دو نرمی بینی ای خارج می شد. آلی قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الناس، برب الناس، به این شکل ای تلفظ می شد. میاییم سری آیت سیومیش شاگردان عزیز. آیت سیومیش است ملک الناس. باز هم شاگردان عزیز امو حرکتی را که این بالای نون هست، نون شد داره، ما باز عموق چیزی را که در بالا خواندین در اینجا هم عموق قاعده است.
این بالای نون شد است. در وقت تلفظ ما باید این را درست تلفظ بکنیم. ملیکین، ملیکین است. این زود نمیگذاریم که بگوییم ملیکین است، ملیکین است. به این شکل تلفظ نمیشه. پس بالای نون شد است. ملیکین است، ملیکین است. میاییم به همه روشتر آیت بعدیش. شاگردان عزیز، الهن، الهن، الهن ناس. الهن ناس، الهن ناس، الهن ناس. سایکنین شاگردان عزیز، در اینجا باز هم ایره ما خوانده بودیم، گفتیم که هرگاه در هر جای قرآن کریم الیفی که نوشته بود و او کسره یا فتحه یا زمه داشت، یعنی زبر و زیر و پیش داشت، او الیف نیست، او همزه است. اما در صورت الیف نوشته شده الهن است، الهن. و ما ایره هم ای الیف هم خوانده بودیم که ایره الیف چی میگفت؟ الیف مقصوره، الف یعنی کوتاه نسبتا به الف دیگر. و این هم ما خوانده بودیم که به اندازه یک مد چی میشه؟ کش میشه. الهین، الهین اس، الهین اس. بیاییم شاگردان عزیز بالای آیت دیگری که و من شرل، من شرل. ببینید شاگردان عزیز، من شرل، من نون ساکن است، من شرل، شرل وس، وس واصل، خناس. اینجا هم شاگردای عزیز من شرل این هم ما شما خوانده بودیم در سکون که لام یعنی ساکین است و اینجا را با لام این جنگ میخوره و همچنان سین در اینجا ساکین است و لام هم در اینجا ساکین و ای هم به این شکل. شاگردای عزیز، عالم این سر تلفظ یزی که چه قسم تلفظ میشه؟ من شرل وس واسل خناس. در اینجا شاگردان عزیز ما در نون ساکن خوانده بودیم که زمانی که در نون ساکن این ساکن شما میفهمین که ساکن این حرکت نداره، زبر زیر پیش نداره. حال تلفظ چه قسم میشه؟ بعد از نون ساکن در اینجا حروف اخفا آمدگی است که این حروف اخفا است. اینجا میشه که من شرل این نون زیاد مثلا ظاهر نمیشه، به شکل پنهان و پوشیده. من شرل وس اینجا واو با سین، وس واسل واو با سین جنگ میخوره، وس واسل سین بالام، خناس، خن
الناس به این شکل هم نون این جمع غنه میشه و خا ما در حرف با یعنی حروف ایجای خوانده بودیم که خا پر تلفظ میشد میخوانیم که من شر الوسواس الخناس خناس این به این شکل شاگردان از این تلفظ میشه آله به خاطر از اینکه درست در ایره ما درست تلفظ بتانیم و درست تلاوت بتانیم میاییم ایره از ابتدای از تا به جای درس یک بارگی میخوانیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس تا اینجا ای درس امروز ما بود شاگردان عزیز و زمانی که این شما تلاوت میکنین و ایره درست باید حتی که اینه صوت و لهجه ایمان را درست به وقتی تلاوت قرآن کریم به ترتیل باید ما بخوانیم خداوند متعال میگه ورتل القرآن ترتیلا شما قرآن به ترتیل اینه با ادای حروف از مخارجش با رعایت قواعد و قوانینی که در آیات قرآن پاک مثلا آمده او را باید شما چی بکنین؟ رعایت بکنین وقتی که ما قرآن را به این شکل تلاوت بکنیم در او وقت است که با حق قرآن بالای ما چی میشه؟ ادا میشه و بازم به خاطر از اینکه درست ذهنشین شوه یک مرتبه باز دیگه تلاوت میکنیم از اول تا آخره تا جایی که خواندیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس ای بود شاگردان عزیز درس امروز ما و شما تا درسهای بعدی الله حافظ و نگهدار شما کار را که شما میکنین شاگردان عزیز ای آیات های مبارکه را در خانه ها درست ای را بخانین و به همی شکلی گفته شد قواعد و قوانینش ای را مراعت بکنین و تا اینکه حتی در نماز که ما میخوانیم بزرگترین رکن در نماز قرائت است قرائت ما باید چی باشه درست باشه و من الله توفیق